دوستای عزیز گرامی، خوش آمدین به پادکست دومی ما. البته در پادکست اولی من با توران عزیز صحبتهایی داشتیم در مورد آگاهی دهی. بله. توران جان، اولی یک دوستارم خودتم یک خوش آمدید بگو، باز میریم آستاستا. درود به خودت آرمان عزیز، درود به عزیزایی که شنونده هستن و پادکست ما را میشنون. همونطور که در برنامه اول گفتم، برنامه اول خب چی بخواهید چی نخواهید، تجربه اول ما بود. امکان نداره که پرفکت بوده باشه. 100% مشکلاتی در اونجا دقیقا. بوده و برنامه دوم ما پرفکت نیست، ولی از اولی بهتره. توکل به خدا. بله، توکل به خدا. و دوستای عزیز که شنونده هستن به اونام درود میفرستم. کمی و کاسایی که در برنامه اول بود، امیدوار هستم دوستان ما را با بزرگیشان مورد عفو و بخشش قرار بدن. تلاش ما همی است که برنامه های را بسازیم که با کیفیت باشه و در قبالی که با کیفیت است به درد عزیزایی که میشنون هم به نحوی در زندگی ذهنی و در زندگی عملیشان بخوره. دقیقا. توران جان عزیز، قسمی که ما خود صحبت کرده بودیم شروع میکنیم از موضوعات مخصوصا فلسفی. چون اگر ما ای که در جامعه معاشراتی که داریم، همین با مردم صحبتایی که داریم، همیشه میگن فلسفی فکر میکنی، فلسفه میگه. این بسیار جالب است که یک چکر بریم خود مفهوم فلسفه را باز بکنیم. کمی فلسفه چی است؟ خیلی خوب. ببین آرمان عزیز، ما چی در مقام ذهن چی در مقام عمل، چی دکتر باشیم چی انجینر باشیم چی دهقان باشیم چی باسواد چی بیسواد، فرق نمیکنه. همه که ما انسان هستیم میفلسفیم. بعضا آگاهانه میفلسفیم، بعضا هم ناآگاهانه. یعنی از فلسفیدن نه گریز هست و نه گزیر. فلسفه در زندگی ما به اندازه تاب و پیچ خورده که محال است که زندگی بکنی و نفلسفی. خب اینال سوال خودت در موردی که خب زمانی که ما گریز و گزیر از فلسفیدن نداریم، خود فلسفه چی است؟ بله. فلسفه فیلسوفی از دو کلمه یونانی تشکیل شده. فیلو دوستدار، سوفیا دانش. دوستدار دانش، دوستدار آگاهی. کسی که آگاهی را دوست داره و دانش را دوست خود خطاب میکنه و با دانش انس داره، بله، او فیلسوفه، او میفلسفه. ولی خب یونانی ها اتفاقا سه کلمه داشتن به خاطر ابراز علاقه. یکیش فیلو هست، یکیش اروس هست و یکیش هم آگاپه. فیلو سوفیا که برش میگن به خاطر این هست که تا ای که ما همین سه کلمه را بازگشایی نکنیم به معنای واقعی فلسفه پی نمیبریم که خود کلمه فلسفه و چی معنا. بعضا ما در زندگی خود با انسان ها آشنا میشیم، با یک فرد آشنا میشیم، هم صحبت میشیم با یک فرد، یا به اصطلاح کوچه و بازاری ما شما سلام علیک میشیم امرای از او. در حد آشنایی یونانی ها برش میگفتن فیلو، یعنی به نحو دوستدار بودن، آشنا بودن. در این مرحله فیلو یا در مرحله آشنا بودن توقعی وجود نداره. یعنی تو یک نفر میشناسی، همراهش سلام علیک داری، اما از توقع نداری. یعنی به نحوی تنها در حد یک سلام علیک است.
تنها در حد این های how are you آه. دمو حد است. از او دیگه توقع نداری که باید در روز بعد تو بر تو همکاری بکنن، یا از او توقع نداری که بر تو فضیلت هنر بر تو انتقال بده یا استاد تو باشه که کارا رو برات بکنه. هیچ نوع توقعی در بین نیست. نه او از تو توقع داره و نه تو از او توقع داری. تمام شد رفت. مرحله دوم از دوست داشتن، دوست دار بودن، یونانی‌ها برش میگفتن اروس. اروس. همین که میگن اروتیک، نه خیلی اروتیک است. همین اروس اتفاقا معنای اولیه خود را از دست داده. خب ما یک بحران داریم به نام بحران معنا. بحران معنا، هر کلمه دچار بحران معنا میشه. بله. با گذشت زمان، با گذشت مکان. شما فکر بکنید که یک کلمه دیروز یک معنا داشت، امروز یک معنای دیگه داره. این کلمه است، معناش تغییر کرده. اگر ما در کانتکست اون زمان گذشته اگر او را میگیریم، بازم ما در یک بحران معنا گرفتار میشیم. از این خاطر اتفاقا همین خود اروس در یک بحران از معنا گرفتار شده که امروز خصوصا در جامعه غربی زمانی که از اروس و اروتیک بودن صحبت میشه، فقط و فقط در حد معاشقه و رومانتیک بودن هست. اروتیک میگه، بسیار اروتیک هسته. اروتیک این شنیده. ولی در زمانی که این فیلو، اروس و آگاپه استفاده میشد، اروس این معنا را نداشت. یعنی این معنا را داشت، فقط و فقط معناش این نبود. خیلی از معنای دیگر هم در کنار خود داشت. ولی ببین، یک رابطه اگر در اون توقعی باشه، مثلا رابطه یک شاگرد با استاد، توقعی در بین است. بله، که یاد بگیره از استاد. کی یاد بگیره از استاد؟ شاگرد هم یاد بگیره. اینان ما سرگذشت خود ما خیلی از استادا را زمانی که استاد ما بودن خیلی دوستشان داشتیم. دقیقاً. اما بعد از اینکه مثلا فرض بگیره که استاد ما در زمان لیسه استاد ما بوده، از لیسه که فارغ شدیم یکم وقت اگه در بازار دیدیم چندان علاقه بر از اون نشان ندادیم. چرا؟ به خاطر که اون توقعی را که ما از او داشتیم که ما را کامیاب بکنه و مرحله گذشت. نه ضرورت نیست دیگه توقع نداری از او، هیچ کاری هم برای تو کردن نمیتونه. ولی تایی که مثلا تو توقع داری، تایی که در بین یک توقعی هست، اون طرف برای تو معنا داره. این مرحله را برش میگن اروس. یک مثال دیگه هم میتونم بزنم. زن و شوهر، کسی که به هم دیگر عاشق میشه. لف. فرض بگیره یک پسر با یک دختر عاشق میشه، یا برعکسش یک دختر با یک پسر عاشق میشه. دوست داشتن این هر دو فقط و فقط در گرو وصال هست. توقع داره از طرف، باید وصلت صورت بگیره، باید اینا با هم باشن و نحو توقع همدیگر را برآورده بکنن. زمانی که توقع برآورده شد، باز اون شعله اروس خاموش میشه، در سطح فیلو میآید. یعنی مثل یک آشنا و دوست دوره میشه، چون توقعی را برآورده کرد دیگه. پاولو کوئلهو یک کتاب داره به نام The Pilgrimage. The Pilgrimage به نام حاجیه میشه ترجمهش کرد، سالک هم میشه ترجمهش کرد. The Pilgrimage یک کتاب داره و در کتاب خود یک جای داستان جالب را میاره، همین مسئله را بیان میکنه. اونجا کسی که سالک هست، راهرو است، با پیر خودش، با کسی که راه بلد است، اینا در جای میرسن که عروسی هست. عروسی بچه فرمانده همون منطقه، قماندان همون منطقه، عروسی بچه از او است و کلگی هم جمع شده. اینا هم تصادفی میرن همونجا. بازی شاگردک از اون پیر خود پرسان میکنه، میگه عروس و داماد چقدر خوش معلوم میشن. باز استادش برش میگه
میگه ببین از اینا در حد همون است که اینا یک دفعه با هم یک سکس داشته باشه. خب در همون حد اینا یکی دیگه خود را دوست دارن. بعد از اون دوباره خشونت ها شروع میشه. دوباره فهمید قلم اغلا شروع میشه. زدنک دوباره شروع میشه. فقط چون توقع وجود داره. مرحله اروس است. مرحله اروس است. توقع را که دیگه برآورده کردی، دیگه اون رابطه ای که تو را دوست داشتی و از دل و جان میخواستی دیگه تمام میشه. چون تو از دل و جان میخواستی شرط و شرایط داشت. اگر اون شرط و شرایط پورا شد دیگه تو دیگه از دل و جان نمیخوایی که. اینی مرحله اروس هست. و یک مرحله از او بالاتر آگاپه هست. بعضیا زندگی آگاپتیک برش میگن، بعضیا این ربط میتن به عیسی مسیح. بله، از عیسی مسیح یک نامه وجود داره که بر کسی روان کرده بوده، گویا به نام از او همونطور میگن که در اون نامش نوشته کرده بوده که ما زندگی آگاپتیک رو ترجمه میدم. و این کلمه یونانی هست اتفاقا. و معنای آگاپتیک فراتر از فیلو، فراتر از اروس هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه تو طرف را دوست داری بدون توقع. هیچ چیزم نمیخوای. اصلا طرف تو را دودش نام بده، مهم نیست. چون توقع نداری اصلا مهم نیست. چیزی نمیخوای در اصلا چیزی نمیخوای. تو به خاطر از اینکه خودت کی هستی، خود را شناختی، تو دیگران را دوست داری، نه به خاطری که دیگران توقعت را برآورده بکنن. همون که میگم گه یاد کن بدش نامم، سخن تلخ از تو شیرین است. استاد سارنگ است. ایرش استاد سارنگ آهنگش را خوانده. همین چی هم هست، یک متل وطندوری داریم نه، میگه نیکی کن در دجله بیانداز. بله. مگم باز اگه از خدا بخوای بازم به نظر مرحله توقع هست. توقع داری دیگه، خدا باید بتید پس. دقیقاً. خب در اون حدی از زندگی دینداری در مجموع زندگی اروتیک است. یک توقعی در بین هست. بله. تا که اون توقع برآورده نشده تو کار دینی خود انجام میدی، ادامه میدی. تو به یک بهشتی باور داری، تو به یک حوری، نمیدونم حالا به یک، ولو که بهشت و حوری نباشه، خود لقاء الله، خود از اینکه مثلا تو میگی من با اللهی بپیوندم، به رضایت الله و رضایت خدا من این کارم میکنم، تو در مرحله اروتیک هستی. جالبه میگه ها. چرا؟ چون تو از عملی که انجام میدی توقع داری. یعنی رابطه تو با خدایت اروتیک بوده، نه آگاپتیک. که اگر جهنم بتید بهشت بتید تو دی خدایت تنها دوست داشته باشی. مگه میسا اگر به این شکل فکر میکردم به نظرت یک مرحله جالب نیست که از همون خاطر امروز دقیقاً از همون خاطر امروز طرفدارای عیسویت زیاده. عیسویت را به نام دین محبت یاد میکنن. حالا اینجا ما تبلیغ دین عیسویت نمیکنم، من که خودم که دین ندارم که. بله. و طرفداری از دینم نمیکنم، تبلیغ هیچ دین رم نمیکنم، ولی واقعیت هایی است که باید در قالب گفتار باید بیان شود. این گونه هست آرمان عزیز که آگاپه یعنی دوست داشتن بدون قید و شرط. هیچ قید و شرطی نداره. تو میتونی غریب باشی بازم طرفدار را دوست داره. تو میتونی پولدار باشی بازم طرفدار را دوست داره. تو میتونی هندو باشی بازم طرفدار را دوست داره. تو میتونی یهودی باشی بازم طرفدار را دوست داره. برش اصلا مهم نیست، توقعی از تو نداره. اینال انسان ها آیا به این مقام رسیدن؟ بله، اتفاقا خیلی از انسان ها ما در طول تاریخ بشریت سراغ داریم که به این مرحله رسیدن که میگن همه انسان های روی زمین برای ما یکی هستن. بله. بنی آدم اعضای یک دیگر. همین سعدی خودمون که در آفرینش یک گوهرن. ما شما مگر یکی نیستیم؟ خب ما شما که یکی هستیم که همه انسان هستیم. چو عضوی به در آورد روزگار. خب روزگار است، می سر تو یک مشکل میاد. تو مگر عضو من نیستی؟ خب هستی دیگه، چون تو انسان هستی من انسان هستم، هر ما هم عضو یک دیگه هستیم. دقیقاً. دیگر عضوها رو نماند قرار. درد و رنج تو درد و رنج ما هست و از ما از تو هست.
تو که از مهنت دیگران بی‌غمی. شاید. اینال دیگه آدم نیست دیگه. اگر تو در مردم را در رنج غیر ضروری ببینی، در مهنت ببینی و کاری نکنی. ما فکر میکنم این مرحله آگاپاتیک اگر مرحله یعنی پرفکت بودن اخلاق مدار زیستن است از دید من. یعنی تو دیگه رنگ نمیبینی، جغرافیا را نمیبینی، زبان نمیبینی، توقع نداری که از او چیز بگیری. این یک مرحله است که دوست میداری بدون توقع. دقیقاً. امی انسانایی که به می مرحله رسیدن یا حتما یک مرحله را سپری کردن که آمدن دیگه آگاهی از چی پیدا کردن؟ آگاهی که بالاخره اینمی بهترین راه است که باید من انتخاب بکنم. دوستدار دانش بودن، یعنی به نحو فلسفیدن. دقیق. به نحو از مرحله فیلو که تیر شدن که چون از مرحله فیلو که تیر نشی که نمیتونی به آگاهی برسی. خب اینجا انسان هایی که دوستدار دانش و آگاهی است، اونو انسان هایی است که پا به اخلاق مدار بودن گذاشتن. یعنی به نحو میتونم برات بگم گرچه نمیخوایم ناف اخلاق مدار بودن را ما بیایم به فلسفه مثلا بسته بکنم، نه اتفاقا چنین نیست. ولی من میگم که آغاز اخلاق مدار زیستن از روزن فلسفیدن میگذره. چون تو اگر دوست داره دانش نباشی که نمیتونی دانش حاصل بکنی. مثلا فرض بگیر اگر ما با دانش ستیزه دارم، با آگاهی ستیزه دارم، خب من چگونه قرار است اخلاق مدار زندگی بکنم؟ نمیتونم که. اینجا هست که زمانی که خودت سوال اخلاق مدار بودن را میکنی، من فکر میکنم که منظورت شاید از عملی زیستن باشه. این که ما در جامعه که زندگی میکنیم عملا مثلا فلسفیدن. بله، ما دو چیز داریم. این از خودتون شنیدیم اکثریت وقت. یکی فلسفی اندیشیدن است، در مرحله ذهن است. در مرحله عمل که آیا تمیم پذیر است در عمل همه چیزایی که ما فلسفی می اندیشیم؟ بله، چرا نی؟ ما یک عالم سابجکتیو داریم، اونطور که خودت گفتی عالم ذهنی داریم، یک عالم ابجکتیو داریم. یعنی یکی میتونم بگم به فارسی اگر اینطور ترجمه بکنم که ما یکی بود درون داریم، بود درونی ما هست که ما در درون چی هستیم، یعنی در ذهن چی میاندیشیم. یکی نمود بیرونی ماست، یعنی سر و صورت ماست و اندام ماست و قد و قامت ماست و رنگ پوست ماست. این نمود بیرونی هست. حالا نمود بیرونی ارزش داره، اولویت داره، یا نمود درونی یا بود درونی با پوزش؟ کدامش روی یکی دیگه تاثیر داره؟ ما میگیم چیزی که در ذهن استی عملت بیرونت اداره میکنه. 100%. یعنی در کوزه از کوزه همان تراوت که در روز در درون کوزه میگه هر چی که باشه بیرونش هم مبرایه. یک ضرب المثل بسیار عامیانه ما شماست که درون مهمه. یعنی درون تو هست، این اندیشه و ذهن تو هست که حرکات داره کنترل میکنه. پس اینجا اولویت به بود درونی هست که ما در درون چی میخوایم باشیم. اگر در درون ما یک هیولا هستیم، یک حیوان صفتی هستیم که همواره میخواستیم در رنج غیر ضروری به انسان‌های دیگه وارد بکنیم، بدزدیم، قتل بکنیم، تجاوز بکنیم، اون وقت اون بود درون ما و نمود بیرون ما نشان میده، خدا نشان میده. ولی مسئله فلسفی اندیشیدن یعنی این که ما بود درون خود را صیقل بکنیم. بود درون خود را طوری مثلا صیقل بکنیم که زمانی که به بیرون ما میاییم یکسان باشیم. هر کس که هرچی مثلا خراش میکنه از ما نتونه چیزی پیدا بکنه، اما اگر از بیرون خود صیقل میکنه، همین لپتاپ ها رو که میبینی ماوس که از بس که زیاد کار میکنن بازم خانه ماوس بازم سیاهی سفید میشه.
به خاطر که از بیرون صیقل شده. اما اگر از درون صیقل میشد، یعنی یکسان میبود، رنگش یک رنگ میبود، و هر چی که فهمیدی دستک میزدی، هر چی که خراش میکردی، حتی مشکستاندی هم بازم دم درون کلش یک رنگ. انسان هایی که خود را از بیرون رنگ میکنن، درون اگر مشکل داشته باشه، امروز فردا چهره هستشون معلوم میشه. واقعا مسئله فلسفه در مقام عمل ما هر روز میفلسفیم، هر ساعت میفلسفیم و هر دقیقه میفلسفیم. یک مثال بسیار ساده برات بزنم. فرض بگیر یک دهقان. یک دهقان اصلا سواد هم نداره. ما که از جامعه از دل همچنان جامعه میاییم بیرون. اکثرت افرادی که در دور و بر ما بودن دهقانی میکردن. این دهقان زمانی که از خانه میخواد برای بیرون، اون وقت چی کار میکنه؟ با خود میسنجه امروز به خاطر چی میرم بیرون. اگر کارش کار مثلا کشت کردن باشه، میاندیشه، خب یک ابزار دیگری میبره با خود، شاید تخم را با خود ببره، شاید گندم را با خود ببره. اما اگر وظیفهش بر امروز درو کردن باشه، خود داس خودم میبره دیگه. خب این از خونه خود میبره بیرون. فرض بگیر ان درو کردن کشتاش است، داس خود را میگیره میبره بیرون، میره کلا گندم را درو میکنه و پس می خانه خودش. آیا فکر میکنه که در همین پروسه این دهقان نفلسفید؟ جالبه، همین بسیار جالب است. فلسفید اتفاقا. فکر کرد دقیقاً از اولین مرحله که او برای خود هدف تعیین کرده بود که امروز اندیشیده بود با خودش که امروز حاصلات خود را باید بگیرن، از همون لحظه شروع تا لحظه ای که برای درو کردن حاصلات خود ابزار مناسب انتخاب میکنه، اندیشیده تا ای که از خانه خود مبراه بیرون. و اتفاقا زمانی که پس میخواد بیای خانه خودش، بازم فکر کرده، دقیقاً سون خانه خودش میاد دیگه. سون خانه کسی که نمیره که، آدرس خانه برای خودش مشخصه. شک نمیکنه که خانه ما مثلا در جای دیگر رفته باشه، خانه ما کوچ کرده باشه، خانه ما تغییر مکان داده باشه، زلزله آمده باشه، اینو نه، اصلا شکی نمیکنه. پس مستقیم میاد خانه خودش. حتی همین مثلا در فلسفه ما بخش از شعبه بسیار مهمش معرفت شناسی هست. در معرفت شناسی به همین مسئله که تو از خانه خود مبرای بیرون ابزار درست انتخاب میکنی مبرای بیرون و پس می خانه خودت، ما یقین سابق داریم و شک لاحق. جالب. یقین سابق یعنی چی؟ که تو از سابقا تجربه داری، چون خانه تمونجا است، یقین سابق داری، یقین میکنی که پس خانه ممونجا است دیگه، چون تجربه سابق را داری که. اما شک لایق نمیکنی. چرا؟ به خاطر اینکه تو میدونی که ما خانه تو است. اما در موقعی میرسه که تو شک میکنی. مثلا فرض بگیر دهقان میاد سر زمینای خودش، 4-5 نفر میبینه که با هم جمع شدن، شک میکنه که اینا چرا اینجا جمع شدن. اما در مورد خانه خودش شک نمیکنه، یقین داره، یقین سابق داره، شک لایق نمیکنه. اما در مورد از این مردم شک میکنه که چرا 5 نفر جمع شدن. یعنی به نحو سوال در ذهنش میاد. ببین ما در هر مرحله از زندگی خود ما، در زندگی عملی ما گریز و گزیر از فلسفیدن نداریم. باید به فلسفه. بله توران عزیز، چون مثل که پادکست ها 2 نفر صحبت میکنه، این بار چون مهم بود همین خود فلسفه را باز بکنیم، با خاطر من زیاد مزاحمت نکردم، به خاطر که صحبت هایی که خودت میکنی صحبت های فوق‌العاده اکادمیک و همو بیان کلمات هست که آشنا میسازی ما را با مو مسائل در کتاب ها ساده او را بیان میکنی خودت. فلسفه
در موجود انسان امی خودش جالب است که انسان چرا فلسفی فکر میکنه. من یک تحقیق کوچک انجام داده بودم که موجود انسان چرا فلسفی فکر میکنه. دلیلشون همو فرگشت مغزی است. عقل استدلالشه. بله. و او باعث شده که پیچیده تر موضوعات فلسفی را بیاندیشه. و من اتو فکر میکنم و یقین دارم که فلسفه آغازش از پری سقراط یا پیش سقراط نیست. حتی انسانی که نو خردمند شده همون قسمی که خودت تشریح کردی پیش رفت، یعنی یک دهقان ابزار را که میخواه بگیره فلسفی فکر میکنه. بله. ما میگم انسان از زمانی که مغزش فرگشت کرده تخیل میکنه، فکر میکنه، فیلسوفانه فکر بله کنه. بله بله. ببین اتفاقا ما این مسئله را با یک مثال بسیار بسیار خوبیش برات واضح بسازم. ای که تا که اسحاق نیوتن قوه جاذبه زمین را کشف نکرد مگر قوه جاذبه زمین نبود. بود. بله. خب انسان هایی که اولین بار قبل از سقراط، پیش از سقراط، همونطور که خودت گفتی انسان هایی بودن که فلسفیدن، اونا به خاطر فلسفیدن که با اونا سر و کار داشتن. بله. یعنی اونا دانستن که می فلسفن. یعنی مثل از که اسحاق نیوتن جاذبه زمین را کشف کرده باشه، اونا هم به همین شکل کشف کردن که می فلسفن. بله. تو از روز اول اینا می فلسفیدن. جالبه. همین دینه و رشد دینه و همین کروموزوم ها اینا همه در گره و فلسفیدن هست. با وجودی که علم ساینس تجربی است، در قید حواس پنجگانه هست. بله. اما همواره رهروی فلسفه است. جایی که فلسفه میره، علم 10 سال 50 سال 20 سال بعد از او هر سال میره. راه را بر علم فلسفه هموار میکنه. یا به اصطلاح عامیانه ساینس شرح پدیده هاست. پدیده‌ای که وجود داره، چیزی که موجود هست شرح میده. بله. اما این فلسفه هست که میتونه سوالایی را بپرسه که چرا اصلا پدیده وجود داره. اما ساینس در مورد این که این پدیده وجود داره در مورد چگونگیش صحبت میکنه. اما فلسفه که است در مورد چراییش صحبت میکنه. و این خود پرسش چرایی همواره پیش از 100 سال پیش از چگونگی است. دقیقه. و این کار فلسفه است. و این معنای زندگی همی است. بله. که فلسفه معنا میبخشش. خب قسمی که خودت گفتی ساینس چگونه مثلا روشنی آفتاب به زمین رسیدنش چگونه شده، او برات نمیگه چرا. بله. اما یک فیلسوف کوشش میکنه چرا را برات بگه. دقیقاً. چیزی که به انسان مهم است. دقیقاً. اتفاقاً برای ما چگونه، خب در جاهای چگونگیش مهم است، اما همواره چرا بسیار مهم است. بله. ویکتور فرانکل در کتاب جستجوی معنا در زندگی هم در کتاب داره به نام The Man's Search in the Meaning of Life. هم در کتاب داره. در جستجوی معنا. انسان در جستجوی معنا. ویکتور فرانکل در کتاب انسان در جستجوی معنا میگه که میگه اگر تو بسیار یک جمله عمیقی است. میگه اگر تو برای چرایی زندگی دلیل داشته باشی، چگونگیش آسانه. تو باید برای چراییش دلیل داشته باشی، یعنی برای زندگی کردن معنا داشته باشی که باز چگونه به او برسی آسانه. نیازه که تو برای چرایی جواب داشته باشی در زندگی. فکر کو همین اندیشای دینی را اگه فکر کنی یا مکاتب مختلف باورایی که وجود داره، انسانایی که به این اندازه پیرو دارن، یعنی این همه کلش
میفهمی حداقل کوشش کردن که یک چرای چرای. زندگی رو برشان بده. ولی در گنز کشیدن. خب از آیجک شده، در آیجک شده. بسیاری جای آیجکش کردن. خب چون امی خود موجود انسان در پی چرا هست بیشتر. بله. چرا ما هستم. حتی خدایان به خاطر از این اختراع شد. بسیار جالب است و جالبی است که با ما که خودت بسیار ساده میاری این مسائل بیان میکنی که بتانه همگی بگیره به شمول خودم. خب کتابا وجود داره، توران عزیز دوستای هستن که مطالعه کردن، اما می ویژگی را خودت داشتی که نمیاره میاری اما شکرش کشیده با دوستا بیان میکنی. به اون خاطر دلیل شد که بیاین گفتیم پادکست ها رو شروع کنیم که باید بانه سیف شوه، دوستا ازش استفاده بکنن، مخصوصا فلسفه. دقیقاً آرمان عزیز، خصوصا ما که در جامعه بسته، جامعه خرافه پرست، جامعه تقدسگرای مثل افغانستان تولد شدیم، بخش بزرگی از زندگی خود اونجا سپری کردیم. یکی خب بخش بزرگ بودن زندگی است، ولی یکی دیگه بخش مهم بودن زندگی است. بخش مهم زندگی خود را ما در افغانستان سپری کردیم که اون دوران طفولیت و جوانی ما بوده. متاسفانه بله. ما از هر زمان پیشتر و از هر زمان بیشتر و مسائل فلسفی نیاز داریم. ببین حتی در ساینس، دیقان را کنار بگذار، مثال دیقان را که زدم، نه؟ بله. دیقان از عقل خود کار گرفت دیگه، استدلال آورد دیگه، با خود شیشت حساب کتاب کرد و بعداً چون مطابق هدف خودش وسیله خود را برداشت. ما هم من میگم که مطابق هدف خود ما باید وسیله خود را برداریم. بله. اگر هدف ما موجه باشه، هدف ما مستدل باشه، هدف ما اگر این باشه که درد و رنج غیر ضروری وارد نکنیم در قدم اول، کاهش بدیم درد و رنج غیر ضروری را از انسان‌های دیگه در قدم دوم و جلوگیری کنیم از درد و رنج‌های بالقوه که قرار است بیاید جامعه، از اونها جلوگیری بکنیم. ما میگم اگر هدف ما چنین هست، ما ناگزیر هستیم که استدلالگرایی را، خرد ورزی را، عقلانیت را. سپاس توران عزیز. پیش از اینکه برنامه اپیزود 3 شروع بکنیم، پیشنهاد خودت چی است که در کدام مورد دقیقاً همون برنامه خود محورش گفتگوی خود آغاز بکنیم؟ خب آرمان عزیز، از این که اپیزود دوم موضوع در مورد کلا در مورد فلسفه پیچید و ای که فلسفه چیست، فلسفیدن آیا در مقام ذهن است یا عمل و مفاد فلسفه زیستن و ای که کیها می فلسفن، حتی از دیقان شروع کردیم تا و راهکاری که گذاشتیم برای که افغانستان و جامعه افغانستان را چگونه باید با کدام ابزار نجات بدیم روی صحبت کردیم موضوع در همین اپیزود. در اپیزود سوم من میگم که بپردازیم از اولین انسان هایی که پی بردن که انسان ها می فلسفن از اونا شروع کنیم. خب پس مثلا از هومر شروع کنیم. از هومر شروع کنیم، بیایم ده هیسیود اگر وقت یاری کرد بپردازیم روی تالس. از 7-8 شخصیتی که پیش از سقراط وجود دارن و آغازگر فلسفه همی مردم ها بودن، از اینا شروع بکنیم. هومر، هیسیود و تالس، این هر سه را به معرفی بگیریم در برنامه بعدی با زبان خیلی ساده. بعداً باز برنامه های دیگه خود را طور تنظیم میکنیم که بهم تا سقراط و سقراط به این طرف بدون کدام وقفه که یک نفر دو نفر ما بندازیم پایین یا از مثلا 100 سال این طرف بیایم. ما میگم نه، اتفاقا از ما دوران، از ما اول که شروع کنیم میده تا به امروز که پیتر سینگر امروز زنده هست. بسیار خوب میشه برنامه خود را به این شکل پیش ببریم. خوب میشه این اشخاص و افرادی که
پیش از سقراط بودن در مورد فلسفه یا فلسفهشان چی بوده، زندگی نامهشان در کجا میزیستن، یا راه آشنایی باید پیدا بکنیم که کی و بودن. مهمتری که چی فکر میکردن، چی چیزا رو اونا روش فکر کردن و چی چیزی به گفتن داشتن. جالب است همین. جهان چهار طرف خود چگونه معرفی کرده بودن، بدون ابزار، بله، بدون بدون تکنولوژی. امکانات. بله. فکر کن جهان چی فکر میکردن. و اتفاقا جالبه زمانی که مثلا سیر میکنی به افکار از اونا، یک دفعه سفر میکنی به افکاری که اونا داشتن، اتفاقا جالب واقع میشه که از کجا آغاز کرد بشر و امروز به کجا رسید. اینطور نیست که دستاورد امروزی بشر فقط و فقط مختص امروز بشر بوده باشه، مختص همین نسل بوده باشه. نه، ما اگر پیشرفت در امروز به نام تمدن بشریت داریم، مدیون همون انسان‌هایی هستیم که در مرحله اول اندیشیدن را، چگونه اندیشیدن را بر ما آموختن. و این انسان‌ها پیش از سقراط هم بودن و بعد از سقراط هم بودن، تا امروز هم هستن و تا که ما هستیم خواد بودن. خب توران عزیز، سپاسگزار هستم که یک برنامه خوب داشتیم. سپاس از خودت عزیز. بسیار کیف کردم و یاد گرفتم. امیدوار هستم دوستایی که مشنوند صدای مو خودت معنای فلسفه را به 3 مرحله که است: فیلو، اروتیک و آگاپ. امیدوار هستم که امی 3 مرحله را سپری بکنن، در مرحله 3 باقی بانن و انسان ها را دوست داشته باشن، هیچ توقع نداشته باشه از کسی. امیدوار هستیم عزیز، حداقل از فیلو آغاز بکنن، بعداً به اروس و بعداً به آگاپه. امیدوار هستیم که برسن. یا فقط یک جمله آخری که آخرین انسان را که من سراغ دارم که زندگی آگاپتیک داشته، بازم از عیسوی هاست، مادر ترسا. اینو من نمیدونستم. مادر ترسا زندگی آگاپتیک داشت. در بمبای زندگی میکرد، در بمبای هند. همه چی را رها کرده بود، اومده بود در اونجا زندگی میکرد. و از اون پرسیده بودن که خب هندوستان خیلی زیاد نفوس دارد، چگونه است؟ گفته بود از قلب من که هندوستان پر نفوس نیست. گفته بود قلب چگونه است؟ گفته بود قلبم همه نفوس جهان را با خود دارد. واه. تشکر توران عزیز. اوقات خوش به همه دوستا، به همه رفیقایی که صدای ما را میشنوند. سپاس از کسایی که شنونده بودن ما را تا حال. سپاسگزار هستیم. اوقات همه خوش.